بسیار زیاد متشکر هستیم از تمام مؤمنین، از تمام خانه، از تمام شهدای کرام، از تمام شخصیت‌هایی که موجود هستند در شرکت کرد و ثواب حاصل کرده تمام و در آخر خیلی لذت ما از تمام جوانان هیئت جوانان و هوای حدیث هستم و محمد و آل محمد صلی الله علیه اللهم صل على محمد وآل محمد. حال سلام خالی محمد حال سلام خالی محمد حال سلام خالی محمد خدای پاک خدای پاک جان محمد حال سلام خالی محمد حال سلام خالی حال سلام خالی یا حسب جن و ملائک یا کے شہباز قلندر ہوا ہسکار ہوا ہسکار گدایان محمد حوال سلام علی محمد حوال سلام علی محمد